کاهارا شده حس کنی فقط داری زنده موندن رو تحمل میکنی، نه اینکه واقعاً زندگی کنی. تصور کن چی میشد اگه گذشته و آینده دیگه نمیتونستن اعصابت رو به هم بریزن. تصور کن همین لحظه، همین ثانیه اونقدر حالت خوب باشه که هیچی نتونه خرابش کنه. امروز قراره راز این حال خوب رو از دل کتابی بیرون بکشیم که زندگی میلیون ها نفر رو عوض کرده. اگه میخوای بدونی چطور میشه از زندان فکرای منفی آزاد شد، تا آخر این ویدیو چشم از صفحه بر ندار. امروز قراره شیرجه بزنیم تو عمق کتابی که کلاً یه تنه میزنه به هر چی که تا حالا درباره زمان و زندگی فکر میکردیم. تصور کن هر لحظه رو اونقدر عمیق زندگی کنی که دیگه گذشته و آینده نتونن روی ذهنت خیمه بزنن. تصور کن آرامش و رضایت واقعی رو همین الان پیدا کنی. این دقیقاً همون چیزیه که اکهارت توله توی کتاب نیروی حال دعوتمون میکنه که کشفش کنیم. توی این ویدیو من قراره تمام اون نکته‌های طلایی و تغییر دهنده‌ای که توله یاد داده رو برات رو کنم. چیزایی که بهت نشون میدن چطور میتونی از قفس زمان فرار کنی، چطور درد و رنج گذشته رو شکست بدی و چطور لحظه حال رو به عنوان تنها راه رسیدن به روشنبینی بغل کنی. چه دنبال آرامش باشی، چه دنبال شناختن خود واقعیت، این کتاب حرفهای عجیبی برای گفتن داره. پس اگه آماده‌ای که کلاً مدل زندگی کردنت رو عوض کنی، گوش با من باشه تا ببینیم چطور میشه قدرت الان رو به دست گرفت و چرا این لحظه، همین لحظه‌ای که الان توشی، تنها چیزیه که واقعاً داری. حتماً تا آخر ویدیو بمون، چون نه تنها قرار مفاهیم اصلی رو یاد بگیریم، بلکه یاد میگیریم چطوری این درس‌ها رو عملاً تو زندگی روزمرمون پیاده کنیم. اکهارت توله بیشتر عمرش رو با افسردگی شدید و حال خرابی گذروند که داشت لهش میکرد. وقتی 29 سالش بود، خیلی وقتا نصف شب با یه حس پوچی و بی‌ارزشی مطلق از خواب میپرید و باور داشت که زندگی کردن دیگه هیچ هدفی نداره. تو اون شب‌های تاریک، صدای سوت یه قطار از دور دست‌ها میپیچید تو گوشش و حالش رو بدتر میکرد. تو اون لحظات دیگه هیچ عشق یا دلبستگی به هیچ چی نداشت. وسط این همه تاریکی یه فکر مثل خوره افتاده بود به جونش و ولش نمی کرد. چرا من دارم جوری زندگی می کنم که انگار فقط دارم زور می زنم زنده بمونم؟ یه شب که خیلی وحشتناک بود و یه طوفان فکری شدید تو سرش به پا شده بود، توله دلش می خواست از همه چی فرار کنه و ناپدید بشه. بره به یه جایی که دیگه هیچ برگشتی نداشته باشه. دیگه نمیتونست تحمل کنه و تا گرو توی دم عمیق غرق شده بود. هیچی نمیتونست اون چاله خالی توی قلبش رو پر کنه. نه خانواده، نه رفقا و نه حتی شغلش. داشت کشیده میشد سمت تاریکی که انگار صداش میزد. اما فردا صبح وقتی توله از خواب بیدار شد، صدای جیک جیک یه پرنده کوچولو رو پشت پنجرش شنید. صدایی بود که انگار تا اون روز اصلاً نشنیده بودش. آروم چشماش رو باز کرد و دید نور گرم خورشید داره از پنجره میتابه تو. گرمای نور رو روی صورتش حس کرد. یهو همه چی به نظرش بهتر اومد. اشک تو چشماش حلقه زد. دور و بر اتاقش رو نگاه کرد و همه چی و هر چیزی که تو اتاق بود براش نو به نظر می رسید. چیزایی که تا حالا واقعاً بهشون دقت نکرده بود. برای اولین بار تو زندگیش توله پا شد رفت بیرون خونه قدم بزنه و دید که همه چی زیبا و پر از زندگیه. انگار که دوباره متولد شده باشه. از اون روز به بعد کارش شد این که هر روز بره پارک، روی یه نیمکت بشینه و شروع کنه به لذت بردن از زیبایی‌های اطرافش. درخت‌ها، نسیم، حیوانای کوچیک و نور خورشید. با اینکه تنها بود ولی عمیقاً احساس خوشبختی می‌کرد. خیلی زود آدما شروع کردن به اومدن سمتش و پرسیدن راز خوشبختی تو چیه؟ ما هم می‌خوایم مثل تو خوشحال باشیم، باید چی کار کنیم؟ توله بهشون جواب میداد خوشبختی درون خودتونه. فقط مسئله اینه که ذهنتون اونقدر پر از سر و صداست که نمیتونید صدای خوشبختی رو بشنوید.
شما اونقدر درگیر نگرانی‌های آینده یا حسرت‌های گذشته اید که یادتون رفته زندگی کنید. میتونید بگید که دارید یه زندگی کامل رو تجربه میکنید؟ تا حالا شده یه لحظه بدون نگرانی یا دغدغه باشید؟ تا حالا شده فقط و فقط روی امروز تمرکز کنید؟ تو این کتاب یاد میگیری که چطور تو لحظه ی حال زندگی کنی. یاد میگیری که قدر زندگی الانت و این دنیای قشنگ اطرافت رو بدونی. یه راهی هست که میشه تمام تلخی‌ها و دردهای زندگی رو از بین برد. غلبه کردن بر ترس و خشم اونقدرها هم که به نظر میاد سخت نیست. با دیدن این ویدیو یاد میگیری چطور با مشکلاتت روبرو بشی و آرامش رو بیاری توی زندگیت. اگه اکهارت توله تونست دوام بیاره و زندگیش رو متحول کنه، چرا تو نتونی؟ شما ذهنتان نیستید. داستان گدا. یه روزی یه گدایی بود که 30 سال تمام کنار پیاده رو زندگی میکرد. یه روز صبح یه غریبه‌ای داشت از اونجا رد میشد. گدا کلاه بیسبالش رو گرفت جلو و گفت: آقا، میشه یه کمکی بکنی؟ غریبه جواب داد: من پولی ندارم که بهت بدم. بعد غریبه دید که گدا روی یه صندوق قدیمی نشسته. پرسید: اون چیه؟ گدا گفت: هیچی، فقط یه صندوقه. خیلی وقت اینجاست. غریبه پرسید: تا حالا درش رو باز کردی ببینی توش چیه؟ گدا گفت: چه فایده؟ احتمالاً خالیه. اما غریبه اصرار کرد. گدا تصمیم گرفت در صندوق رو باز کنه. چون خیلی قدیمی بود، درش سفت شده بود و باز نمی شد. ولی بعد از کلی کلنجار رفتن، بالاخره تونست بازش کنه. چشماش از تعجب گرد شد. دید اون صندوقی که این همه سال روش نشسته بود، پر از طلاست. این داستان نشون میده که ما هم از خیلی جهات شبیه اون گداییم. ما همش به بیرون و دنیای اطراف نگاه میکنیم و هیچ وقت سعی نمیکنیم یه نگاه به درون خودمون بندازیم. ما خوشبختی رو بیرون جستجو میکنیم و هممون نیاز به عشق و امنیت داریم، ولی اغلب یادمون میره که یه گنج درون ما هست. گنجی که هیچ کس دیگه‌ای نمیتونه بهمون بده. حالا این گنج واقعی چیه؟ این گنج تجربه آرامش درون خودمونه. یعنی اینکه خودمون رو همون جوری که هستیم بپذیریم، با ذات واقعیمون راحت باشیم و تو زمان حال خوشحال باشیم. رها از حسرت‌های گذشته و نگرانی‌های آینده. ثروت واقعی یعنی خوشحال بودن تو همین لحظه. وقتی این گنج رو پیدا کنی، دیگه زرق و برق الکی دنیای بیرون گولت نمیزنه. اونقدر از درون راضی میشی که دنیا برات کلاً یه شکل دیگه میشه. نه دمی از گذشته میمونه، نه اضطرابی برای آینده. طلای واقعی درون خودته. فقط یه لحظه وقت بذار و نگاه کن توش چه خبره. آگاهی، راه فرار از درد. چطوری میخوای اون صندوقی که مال خودت رو باز کنی؟ چطوری میخوای اون طلای پنهان شده تو وجودت رو بکشی بیرون؟ اول از همه خیلی مهمه بفهمی چرا نگرانی. چی داره جلوتو میگیره که زندگی نکنی؟ منبع درد و غمت چیه؟ باید دلیل ناراحتیت رو کشف کنی. یه لحظه تصور کن اگه هیچ آدمی تو دنیا نبود و فقط حیوونا و گیاها بودن، آیا گذشته یا آینده‌ای وجود داشت؟ آیا مفاهیمی مثل زمان اصلاً وجود داشتن؟ آیا یه عقاب میپرسید ساعت چنده؟ یا یه درخت بلوط تعجب میکرد که امروز چندم ماهه؟ در واقعیت زمان و تاریخ برای گیاها و حیوونا هیچ اهمیتی نداره. اونا هیچ کاری به گذشته یا آینده ندارن. اونا فقط تو لحظه ی حال زندگی میکنن. فکر کن چقدر فوق‌العاده است که بدون حسرت و نگرانی زندگی کنی، آزاد از اضطراب و غم. این یعنی زندگی در حال، چیزی که ما فراموشش کردیم. ما باید از الان لذت ببریم و بار سنگین گذشته و نگرانی آینده رو رها کنیم. اما آیا ممکنه؟ ما آدمیم
و با وجود تلاشمون نمیتونیم راحت گذشتمون رو فراموش کنیم. ذهنمون ما رو از آینده میترسونه و کنترلمون میکنه. ما اغلب اونقدر گیر گرفتاری هامون هستیم که نمیتونیم قدر الان رو بدونیم و این دلیل واقعی رنج ماست. ما خودمون غم رو دعوت میکنیم تو زندگیمون. شاید بگی که تو زمان حال هیچ چیز خوبی نیست، فقط درد و مشکله. اما آیا واقعاً این حرف درسته؟ شاید وقتی اینو میگی داری تحت تأثیر گذشته حرف میزنی. اما تو باید گذشته رو ول کنی و تمرکز کنی رو الان. همین جوری که هست قبولش کن و امروزت رو بهتر کن. بهش به چشم دشمن نگاه نکن، بلکه به عنوان یه دوست ببینش. سعی کن بغرش کنی و ببین چطور زندگیت رو متحول میکنه. شیرجه عمیق به درون حال. تا حالا فکر کردی چرا آدما عاشق کارایی مثل ماشین سواری سرعتی یا کوهنوردی‌ان؟ به خاطر اینکه تو اون لحظه ها حس میکنن که کاملا حضور دارن. عجیب نیست که آدما برای تجربه کردن لحظه حال نیاز به کارایی خاص دارن. واسه همینه که اونا اغلب دنبال فرصت میگردن که خوشحال باشن. یه استاد ذهن یه بار از شاگردهاش پرسید در همین لحظه چی کمه؟ شاگردها ساکت شدن و عمیقاً به جواب فکر کردن. این دقیقاً همون سکوته، همون آرامشی که پیدا کردنش وسط سر و صدا سخته. این یه تمرین ساده است برای اینکه کسی رو آروم نگه داره. این یعنی لازم نیست حتماً بری کوههای بلند رو فتح کنی تا اون صلح و زیبایی درونیت رو حس کنی. چه داری میری سر کار، چه داری تو شهر قدم میزنی، احتمالاً از کنار کلی درخت رد شدی. شاید اصلاً ندیدیشون چون تو مشکلات خودت گم شده بودی. اگه امکانش هست، سعی کن یه مدت زیر یه درخت بشینی، ریلکس کنی یا فقط با دقت به یه درخت بیرون پنجرت نگاه کنی. یه چیز متفاوت حس میکنی. متوجه میشی که این درخت‌ها چقدر روشن و رنگارنگن، کاملا متمایز از هر تصویری که نزدیک محل کار یا خونته. حتی اگه برای یه لحظه است، این لحظات رو حس کن. هوای تازه درخت‌ها رو نفس بکش. میفهمی که ذهنت آروم شده. مشکلاتی که تا همین یه لحظه پیش داشتن ذهنت رو تیره میکردن، انگار موقتاً ناپدید شدن. یه آرامشی درون تو هست. وقتی صبح از خواب بیدار میشی و با خودت میگی کاش میتونستم برم یه جای دور. چیزی که واقعاً دنبالشی فرار از مسئولیتاته و ذهنت پر از فکرهای مختلفه. نگران چیزایی هستی که باید به دست بیاری و تو اون لحظه تنها چیزی که تو ذهنت اینه که کی فرصت بعدی برای خوشحالی یا هیجان میرسه؟ کی دوباره غذای مورد علاقم رو میخورم؟ کی یه فعالیت باحال دیگه میکنم؟ کی با کسی آشنا میشم که زندگیم رو کامل کنه؟ اما وقتی همش منتظری، یادت میره از خوشیهای کوچیک امروز لذت ببری. دور و برت رو نگاه نمی کنی و همش درگیر فکرای آینده‌ای. واسه همینه که ما هیچ وقت احساس رضایت کامل نمی کنیم. ترفندهای ذهن برای فرار از الان. کارل یونگ، روانشناس معروف، یه بار یه مکالمه با یه رئیس قبیله سرخپوستی داشت. رئیس قبیله گفت که سفیدپوست‌ها اغلب ظالم و منفی به نظر میان. همیشه انگار یه چیزی لازم دارن. انگار یه چیز اساسی تو زندگیشون کمه. اون دید که اونا اغلب بیقرار و ناآرومن. انگار همش دارن دنبال یه چیزی میگردن. شاید تو همگاهی حس کنی شبیه همین سفیدپوستایی هستی که تو داستان توصیف شدن. اما تا حالا یه دقیقه وایسادی از خودت بپرسی آیا من همین الان کاملا آرومم؟ خیلی وقتا افکار ما کاملا کنترل رو به دست میگیرن. اونا نمیذارن ما از الان لذت ببریم. پس چرا ذهنت جلوتو میگیره؟ اولین دلیلش کینه و تلخی هست. تلخی نسبت به شغلت یا آدم یا یه موقعیت.
ما اغلب سر کار حس می‌کنیم داریم خفه میشیم یا از دست یه همکار هرس می‌خوریم. این احساسات باعث میشه ترخی تو وجودمون جمع بشه، اما نگه داشتن این حسای منفی هیچ فایده‌ای نداره. تو نمیتونی اجازه بدی منفی بمونی. بهتره سعی کنی شرایط رو عوض کنی. چیزی که اذیتت میکنه رو حل کن. این قدرت رو داری که بری و رک و راست درباره مشکلات با اون آدم حرف بزنی یا خودت دست بکاشی تا اون چیزی که رو مخته رو تموم کنی. تو کنترل داری که نذاری منفی بشی. کینه مثل حمل کردن یه بار سنگین روی دوشته. فقط بندازش زمین. هر وقت حس منفی اومد سراغت، همون لحظه اون را از قلبت پرت کن بیرون و دوباره شروع کن. به جای غر زدن، بار سنگین دوشت رو خالی کن. در واقع حذف کردن چیزای غیر ضروری از زندگی و به دست گرفتن کنترل شرایط اونقدرها هم که به نظر میاد سخت نیست. دومین دلیلی که شاید از لحظه لذت نبری، بیعملی یا کاری نکردنه. اگه یه شرایطی ناراحتت میکنه، تو قدرت داری تغییرش بدی یا قبولش کنی. حتی میتونی از تصمیمات اشتباهت درس بگیری. تو 3 انتخاب داری. برو، تغییر بده یا قبول کن. میتونی انتخاب کنی که یه شرایط رو بپذیری، مثل خیلی ها که امید دارن خوشبختی از آینده بیاد. اما برای اینکه واقعاً به خوشبختی برسی، باید شکرگزار چیزی باشی که داری. تصور کن تو یه صف وایسادی و میشنوی که آدمای پشت سرت دارن غر میزنن و عصبی میشن، ولی تو آروم میمونی. وقتی نوبتت میشه و متصدی بابت معطلی عذرخواهی میکنه، تو میتونی بگی اصلاً مشکلی نیست، اذیت نشدم، داشتم از وقتم لذت میبردم. این ترفندهای ذهنی نشون میدن که غلبه بر منفی بافی فقط این نیست که واکنشت رو عوض کنی، بلکه باید واقعاً یاد بگیری تو هر شرایطی تو لحظه ی حال شادی رو پیدا کنی. حالا چشمات رو ببند و سعی کن تمرکز کنی. از خودت بپرس فکر بعدی من چی میخواد باشه؟ خودت رو هوشیار نگه دار برای فکر بعدی که ممکنه هر لحظه تو ذهنت ظاهر بشه، مثل یه گربه که چشم دوخته به سوراخ موش. متوجه میشی که وقتی منتظر یه فکر جدیدی هوشیار میمونی و صبر میکنی، چون تو حالت حضور هستی. تو این لحظه هیچ فکر دیگه‌ای سراغت نمیاد، نه نگرانی، نه حسرت. بعدش همین که تمرکزت کم بشه و هوشیاریت پایین بیاد، دوباره سر و صدا تو ذهنت شروع میشه و آرامش به هم میخوره. دوباره برمیگردی به دنیای شلوغ الان. استادان ذهن حالت حضور رو با غافلگیر کردن شاگردهاشون با یه چوب چوبی از پشت سر یاد میدن. اگه شاگرد تمرکز نداشته باشه یا تو فکر باشه، یهو میپره و جا میخوره. اما شاگردی که هوشیاره، حضور استاد ذهن رو حس میکنه و پیش بینی میکنه که قراره چی بشه. بنابراین آماده است و میتونه از خودش در برابر هر حمله یهویی محافظت کنه. اگه تو حضور نداشته باشی و هوشیار نباشی، اگه عمیقاً نری توی آگاهیت، افکارت مثل یه تیکه چوب که رو رودخونه شناوره تو رو با خودشون میبرن. عمیقاً ریشه دار بودن یعنی داشتن کنترل کامل روی بدن و ذهن و کاملاً آگاه بودن از دور و برت. بدن درونی. چطوری با بدن درونیت ارتباط بگیری؟ یه بار دیگه چشمات رو ببند و ریلکس کن. یه نفس عمیق بکش. بدنت رو با چشمای ذهنت نگاه کن. با هر نفس بالا و پایین رفتن سینت رو تماشا کن. چیزی حس می‌کنی؟ حس می‌کنی که تو لحظه زنده‌ای؟ قدرت بدنت رو حس می‌کنی؟ می‌فهمی که تو منبع یه انرژی قوی هستی؟ بعد از انجام این کار می‌فهمی که چقدر توانایی داری؟ بدن درونی تو بی شکل و بی حد و مرزه، ولی شاید قدرتش رو کامل درک نکنی. هر مذهبی چه از شرق چه از غرب بهمون یاد میده که باید روزه بگیریم و تا حد امکان از لذت‌های بدنی دوری کنیم. یعنی بعضی تمرین‌های مذهبی سعی می‌کنن با نیازهای بدن بجنگن.
بعضی مذاهب هم از تجربه‌های خروج از بدن حرف میزنن که میتونیم از شکل فیزیکیمون فراتر بریم. این تمرین‌ها شاید یه روشنبینی بدن، ولی برای طولانی مدت نیست، چون بالاخره باید برگردیم به بدنمون. اما تحول واقعی دور شدن از بدن نیست، بلکه قبول کردن اونه. تمرین‌های مذهبی بهت یاد میدن که روشنبینی رو بیرون از بدن پیدا کنی. تو میری بیرون دنبالش میگردی، ولی حقیقت اینه که ما از طریق همین بدن درونیمون میتونیم به حقیقت برسیم. شناختن بدن درونی حتی روند پیری رو هم کند میکنه. حتی اگه بدن بیرونیت با سن ضعیف بشه، بدن درونیت همیشه جوون و سرزنده میمونه. اگه حتی 80 سالت باشه، بدن درونیت همچنان حس سبکی و پر انرژی بودن داره. شناختن بدن درونی سیستم ایمنی بدنت رو هم قوی نگه می‌داره، چون تو از همه چیزایی که داره تو بدنت اتفاق میفته آگاهی، راحت قربانی عادتهای بد یا تأثیرات منفی نمیشی. میتونی خودت رو از خشم، ترس یا افسردگی حفظ کنی. این درک بهت نشون میده که قدرت و آرامش واقعی از درون میاد، نه از منابع یا تأثیرات بیرونی. دریچه‌هایی به سوی انرژی ناب. تجلی نیافته. تجلی نیافته چیه؟ میشه ربطش داد به چی؟ که همون انرژی حیاتی کائناته. مثل یه رودخونه، چی از کائنات جاری میشه توی هر موجود زنده و بعد برمیگرده به کائنات. وقتی ما عمیق میشیم تو بدن درونیمون، با این سیستم انرژی یکی میشیم. در حالی که چی مثل رودخونه در جریانه، اون بخش تجلی نیافته ساکن میمونه. وقتی خواب عمیق بدون رویا میبینی، داری اون انرژی ناب رو حس میکنی. یه حالت آرومه، ولی پر از انرژی عظیم. اصلی ترین دریچه برای رسیدن به این انرژی همین لحظه حال هست. تو دنیای فیزیکی ما برده زمانیم. بی زمانی یعنی لذت خالص. حالتی از آرامش که توش از همه قید و بندها آزادی و میتونی اون انرژی ناب رو حس کنی. هرچی به طبیعت نزدیکتر باشی و بیتر میتونی درکش کنی. طلوع خورشید رو صبح تماشا کن. بشین کنار یه رودخونه و جریانش رو ببین. به آسمون شب نگاه کن یا شعله‌های طلایی یه آتیش رو ببین. این تجربه ها میتونن آرامش غیر قابل تصوری بهت بدن. وقتی طبیعت رو تماشا میکنی، ذهنت کاملا آزاده. زمان از دستت در میره، دیگه برداشت نیستی. تو لحظه حضور داری و با شدت حسش میکنی. بنابراین ضروریه یاد بگیریم خودمون رو جوری طبیعت تسلیم کنیم. هر چیزی که درونت هست و نمیذاره از لحظه ی حال لذت ببری رو بریز دور. تسلیم این لحظه شو و حس میکنی زنده تری. یه تمرین دیگه که میتونی انجام بدی اینه که گوشیت رو برای یه مدت خاموش کنی. مطمئن شو هیچ کس تو این مدت مزاحمت نمیشه. صاف و راحت بشین و یه نفس عمیق بکش. بدن درونیت رو حس کن. فکر نکن، فقط حس کن. انرژیت رو، حال یه دورت رو حس کن. تسلیم این لحظه شو. وقتی اینقدر عمیق میشیم، یه جایی میرسه که مرز بین بدن درونی و بیرونی از بین میره. تو یکی میشی با اون انرژی که تو کل کائنات در جریانه. روابط روشنبینانه. یه مرد و یه زن همدیگه رو میبینن و عاشق میشن. بعد از دیدن اون زن، مرد حس کامل بودن میکنه. هر وقت همدیگه رو میدیدن، انگار فقط همین دو نفر تو دنیا بودن، انگار یکی شده بودن. زن هم عمیقاً عاشق بود و حس خیلی خاصی داشت. رابطه‌شون اولش عالی به نظر می رسید، اما کم کم مرد شروع کرد به پرتوقع شدن. عشق زیادش باعث شد حس مالکیت پیدا کنه. همش می ترسید که زن ترکش کنه. زن هم شروع کرد به حسادت و کنترلگری. مرد رو بازی میداد و سرزنشش می کرد. اولش رابطه‌شون پر از عشق بود، ولی زود ترکاش معلوم شد و رابطه‌شون تبدیل شد به یه بازی عشق و نفرت.
همدیگر را اذیت می‌کردند و دوباره برمیگشتن پیش هم و به خاطر همین رابطهشون بیشتر باعث درد میشد تا لذت. خوشبختی جاش رو داد به درد و آخرش از هم جدا شدن. پس آیا اصلاً عشق واقعی وجود داشت یا فقط جذابیت بود؟ هر دو معتاد همدیگه بودن، درست مثل آدمایی که معتاد غذا، الکل یا موادن. وقتی کسی رو میخوای فقط برای اینکه دردت رو تسکین بدی یا یه خلأ رو درونت پر کنی، این رابطه ها محکومن به فنا. وقتی هیجان بخوابه، غم و دردی که میاد سراغت خیلی عمیقه. اما چی باعث یه رابطه روشنبینانه میشه؟ چطور میتونیم همیشه با کسی خوشحال باشیم؟ جواب ساده اینه که اونا رو همون جوری که هستن کاملاً بپذیری، با تمام نقص‌ها و خوبی‌هاشون. سعی نکن تغییرشون بدی، ذات واقعیشون رو بغل کن. تلاش برای تغییر دادن کسی ریشه همه درد هاست. بنابراین پذیرش باعث میشه زندگی عاشقانه‌تر، شادتر و آرومتری داشته باشیم. اما عشق واقعی کی اتفاق میافته؟ اگه کسی تنها باشه و شریک نداشته باشه، نمیتونه عشق واقعی رو تجربه کنه؟ آیا عشق فقط با یه نفر دیگه ممکنه و نه با خودمون؟ عشق واقعی درون همه ما پنهانه. لازم نیست جای دیگه دنبالش بگردی. عشق واقعی یعنی زندگی در لحظه حال، دوست داشتن خودت و همه چیز اطرافت. این عشق واقعی و حقیقته، چون عشق واقعی هیچ وقت نمیره یا تبدیل به نفرت نمیشه. عشق واقعی همیشه زنده است. فراتر از خوشبختی و بدبختی، آرامش است. یه پیرمردی تو بستر مرگ افتاده بود و منتظر مرگ بود. با وجود وخامت حالش، هیچ درمان سنگین یا جراحی رو قبول نکرد. اون یه شغل طولانی و پربار داشت. به خیلی‌ها کمک کرده بود و کلی موفقیت داشت. تو لحظات آخرش، فامید و دوستای نزدیکش اومدن دیدنش و کنارش گریه می‌کردن. اما اون کاملاً آروم و بی‌تفاوت بود. فقط خودش میتونست دردی که میکشه رو درک کنه. با آرامش زیاد به کسایی که اومده بودن دیدنش نگاه کرد. بعد آروم چشماش رو برای آخرین بار بست و رفت توی خواب عمیق و ابدی. این داستان به ما چی میگه؟ آیا مرگ همیشه دردناکه؟ باید ازش بترسیم؟ چطور میتونی قطعی بگی چی واقعاً مثبت یا منفی؟ خیلی از آدما بابت اشتباهات، ناتوانی‌ها و از دست دادن‌هاشون شکرگزارن. میدونی چرا؟ چون باور دارن که شرایط منفی بزرگترین معلم‌های اونن. اونا با آگاهی خودشون موقعیت‌های منفی زندگی رو تبدیل به مثبت کردن. وقتی تو لحظه حال زندگی می‌کنی، هیچ مثبت و منفی وجود نداره. تو چیزا رو همونطور که هستن میپذیری. نمیتونی با گفتن اینکه همه چی عالیه شرایط بد رو نادیده بگیری، چون باید بذاری اتفاقات همون جوری که هستن رخ بدن. درست مثل اون پیرمرد که مرگش رو پذیرفت و با آرامش بدون ترس و حسرت این دنیا رو ترک کرد. موقع مرگش آرامش تو صورتش بود. حالا فرض کن یه روز صبح به خاطر ترافیک دیر میرسی اداره. ممکنه ترافیک رو سرزنش کنی، راننده های جلویی رو فحش بدی. میگی انقدر کار دارم، انقدر فشار رومه که حتی نمیتونم با خونوادم وقت بگذرونم. ساعت داره تیک تاک میکنه و رئیست منتظره. ذهنت آشفته است و نمیتونی ریلکس باشی. باید چی کار کنی؟ هول بشی؟ اصلاً این درام میتونه توی 1 دقیقه تموم بشه. برو سر جات، یه نفس عمیق بکش و بده بیرون. نفس عمیق رو برای یه مدت ادامه بده. این کار آرومت میکنه. همه چی رو فراموش کن و فقط تمرکز کن روی کاری که جلوته. کارهات یکی یکی انجام میشن. کاری که الان باید انجام بشه رو انجام بده و بقیه رو رها کن. همونطور که تو کتاب مقدس اومده، نگران فردا نباشید، زیرا فردا نگران خود خواهد بود. معنی تسلیم شدن.
تسلیم شدن یعنی پذیرفتن چیزی که همین الان داره اتفاق میفته بدون ترس، خشم یا تلخی. یعنی یاد بگیری زندگی رو همون جوری که الان هست قبول کنی. وقتی اوضاع خراب میشه باید یاد بگیری تسلیم بشی. تو این لحظات میتونی راه حل پیدا کنی بدون اینکه منفی بشی. مثلا فرض کن توی گل گیر کردی. تسلیم شدن به این معنی نیست که همونجا بمونی. معنیش این نیست که وضعیت رو نادیده بگیری. باید قبول کنی که گیر کردی و باید بیای بیرون. این واقعیته. اما سرزنش کردن دیگران یا عصبانی شدن اشتباهه، چون هیچ سودی برات نداره. فرض کن داری شب توی مه دلیز راه میری. با اینکه دید کمه، ولی یه چراغ قوه قوی داری که کمکت میکنه جلو بری. این وضعیت شبیه زندگیه. مه غلیظ شرایط سخت زندگیه. اما اون چراغ قوه توی دستت آگاهی توئه که کمکت میکنه راه رو باز کنی. راه رفتن با این نور قوی آسونتر میشه. کمکت میکنه مسیر رو پیدا کنی و از پیاده رویت لذت ببری. وقتی ما حاضر نمیشیم تسلیم شرایط بشیم، دنیا منفی به نظر میاد. همش میترسی که بعدش چی میشه؟ اگه یه فاجعه رخ بده چی؟ اگه یه مشکل بزرگ پیش بیاد؟ شروع میکنی به شک کردن به همه، حتی خودت، و این روی جسمت هم تأثیر میذاره. احساس ضعف میکنی، انگار مریضی. هر وقت دیدی تو همچین مهی گم شدی، یادت باشه یه چراغ قوه قوی درون خودت داری. شاید بگی زندگی پر از چیزای مختلفه، ولی ما میگیم فقط روی چیزی تمرکز کن که همین الان جلوته. روی امروز تمرکز کن. کاملا تسلیمش شو و قبولش کن. بعد دست به کار شو. نقطه مقابل تسلیم مقاومت کردنه که شامل سرزنش کردن، حسرت خوردن و ترسیدنه. این احساسات تو رو منفی‌تر میکنن. بهتره کنترلشون کنی. نذار احساسات منفی بهت نزدیک بشن. فقط وقتی کاملا هوشیار باشی میتونی بهترین راه حل‌ها رو پیدا کنی. تو این لحظه ممکنه داری پدر مادرت، جامعه، شرایطت رو مقصر میدونی و به همه تصمیمات اشتباهی که گرفتی فکر میکنی. شاید فکر کنی زندگی من دیگه همینه و هیچی نمیتونه تغییر کنه. مشکلاتت به نظر حل نشدنی میان. اما صبر کن. یه نفس عمیق بکش. اول باید تسلیم بشی. به خودت بگو من تو گل گیر کردم، ولی میام بیرون و تسلیم نمیشم. بعد شروع کن پاهات رو تکون بده و سعی کن صاف وایسی. زود میبینی که از گل اومدی بیرون. همش همین بود. بنابراین سعی کن تو لحظه ی حال زندگی کنی و همیشه خوشحال باشی. توی این کتاب درباره قدرت حال یاد گرفتی. حالا میتونی گذشته رو فراموش کنی و از حال لذت ببری. از نگرانی‌های آینده فاصله بگیر و تو حال حاضرت خوشحال باش. از چیزایی که امروز داری نهایت استفاده رو ببر. چیزی که امروز هست تنها چیزیه که واقعاً کنترلش دست توه. اون گنجی که سالها دنبالش بودی تمام این مدت درون خودت بوده. بنابراین از همین امروز شروع کن به شناختن خوبی‌های خودت. شکرگزار چیزایی باش که داری. ممکنه تو زندگی با چالش‌های زیادی روبرو بشی، اما وقتی یاد بگیری قبولشون کنی، هر مشکلی آسونتر میشه. با ذهنیت درست، تو قدرت روبرو شدن با هر مشکلی رو داری. یادت باشه، توی جویبار کوچیک، توی یه رودخونه عظیمی. تو بخشی از این کائناتی. پس از امروز به بعد، یاد بگیر تو لحظه ی حال زندگی کنی و نه تنها زندگی خودت، بلکه زندگی دیگران رو هم پر از آرامش کنی. مرسی که تو این سفر روشنگرانه با کتاب نیروی حال اثر اکهارت توله همراه من بودی. امیدوارم نکته‌های ارزشمندی توی این خلاصه پیدا کرده باشی که بهت انگیزه بده لحظه ی حال رو بغل کنی و اون آرامشی رو کشف کنی که فراتر از دوگانگی خوشبختی و بدبختیه. اگه این ویدیو برات مفید بود و دوست داری عمیق‌تر بری توی قدرت تغییر دهنده ی حال، پیشنهاد میکنم حتما خود کتاب رو بگیری و بخونی. یادت نره ویدیو رو لایک کنی، کانالمون رو سابسکرایب کنی تا خلاصه های خفن‌تری ببینی
و این ویدیو رو با هر کسی که فکر میکنی به شنیدن این حرفا نیاز داره به اشتراک بذاری. نظر یا سوالی درباره موضوع امروز داری؟ همین پایین کامنت بذار. خیلی دوست دارم بدونم چطور داری این اصول رو توی زندگی خودت پیاده میکنی یا با چه چالش‌هایی روبرویی. یادت باشه، زمان برای تغییر همیشه همین الانه. دمت گرم که تماشا کردی. مراقب خودت باش.